بالاخره خودتو مریض کردی. شما اینو خیلی لوس بار آوردین. منم زیر بارون رفتم اما ببینید هیچیم نشده. دختر تو با این فرق داری؟ آره دیگه، بدنم مقاومه، اما این لوس و بچه ننست. بابا نه خیر، به خواهرت اینجوری نگو. حالا این مامانت کجا مونده؟ خانم اون دمنوشو وردا بیار. چقدر میخوای دیر کنی؟ اومدم بابا اومدم. خب نمیخوام. زود بخور. بیا تا داغه بخور. نه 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 من دمنوش نمیخوام بابا. چرا دمنوش دخترم نمیخوام مگه بخور. چشه؟ بدنت گرم میشه. من اصلا اینو دوست ندارم. دوست داشتن و نداشتن نداری. باید بخوری تا خوب شی. بابا فکر کن نمیخوام. داروی، خب بخوریش دیگه. آه بابا. وای دختر. بیا دخترم آفرین. بگیرش دخترم، آفرین.